گیتی؟ بالاخره اومدی. تونستی چیزی بفهمی؟ فقط همینقدر که خانم جهان‌آرا رفتن خارج از کشور. 2 هفته دیگه برمیگردن. شماره‌شو گیر آوردی؟ نه. خیلی اصرار کردم که شماره تلفنشو بده. اما شماره‌شو نداد. به نظرم دیگه باید برگردیم خونه. اینجا موندنمون هیچ منفعتی نداره. 2 هفته که نمیتونیم اینجا منتظر بمونیم. منم به همین فکر کردم. آره داداش، همینجا وایسا. چرا اینجا وایسادی؟ من اینجا یه کاری دارم. چه کاری داری؟ اینجا یه امامزاده است. من شنیدم هر کی بره اونجا و دعا کنه به خواستش میرسه. تو چه خواسته ای داری؟ من چی بهت بگم گیتی؟ راستش تو اون خواسته قلبیم هستی که بدون اینکه از خدا بخوام خدا بهم بخشیده. الو، دارم ازت سوال میپرسم. چی شده؟ این سوالا رو نه کسی باید بپرسه و نه کسی جواب بده. من میرم داداش، من 2 دقیقه دیگه برمیگردم. از اینجا برو. آره، بایدم از اینجا برم، چون تو راهتو جدا کردی. خب خودش از سنش خجالت بکشه و در ضمن اون کیه که بخواد دختر منو قضاوت کنه و رفت آمده دخترمو قدغن کنه؟ نسرین، تو هم خواهشان یه ذره درک کن. این صدمه بزرگی که به خاطر گیتی به همه خانواده وارد شده، خودت که میدونی دیگه. آبچی هم داره احتیاط میکنه، دیگه چیزی نیست. چی کار کنم؟ اونو ترک تحصیل بدم؟ خونه نشینش کنم؟ اینم موقتیه. یه چند روزی نره دانشگاه مشکلی پیش نمیاد. لطفاً درک کن. من بعداً با آبجیم حرف میزنم، قانعش میکنم. منور توی درسای نیلم اخلال پیش میاد.
منم به خاطر یه حرف بیهوده یابجی نمیذارم خونه نشین بشه. امروزم به احترام داداش اقبال ساکت موندم، اما نیلم فردا دانشگاهشو میره. همین که گفتم و تمام. اومدین. سلام علیکم. علیک سلام. خوش اومدی پسرم، خوش اومدی. کارت چی شد؟ کار پیدا کردی؟ نه. باشه اشکال نداره، پیدا میکنی. به این زنت یه خورده ادب یاد بده. این که از خانواده بزرگ باشی معنیش این نیست درسته حسابی با کسی حرف نزنی. نه سلامی، نه علیکی، نه حرفی. سرشو میندازه و میره. باهاش حرف میزنم. غذا میخوری؟ نه. تو راه غذا خوردیم. گرسنه نیستیم. باش. چرا گریه میکنی؟ برای تقدیرم گریه میکنم که فقط بدشانسی توش نوشته شده. با این فکر از خونه بیرون رفته بودم که دیگه تو این خونه پامو نمیذارم. اما تقدیرم دوباره منو اینجا ورد. الانم بازم اینجام چیکار کنم؟ از وقتی سمیر رو دیدی این عصبانیتت بیشتر شده؟ اسم اونو جلوی من نیار. من ازش متنفرم. به خاطر اون آدم بی احساس امروز من توی این وضعیت گیر افتادم. تو فکرشم نمیتونی بکنی که چقدر ازش متنفرم. ببین اگه به خاطر خانم جهانارا ناراحتی، پس همین که برگشت دوباره تو رو میبرم خونه‌شون. من به این کارای تو هیچ علاقه ای ندارم. میدونم تو به حرفای من هیچ علاقه ای نداری، اما فعلا من فقط میتونم با حرفام بهت کمک کنم. من به این حرفاتم هیچ علاقه ای ندارم. به جای اینکه واسه تقدیرت گریه کنی، تقدیرتو درست کن. اما اگه توان درست کردنشو نداشتی، پس خودتو به چرخه تقدیرت بسپر. دست و پای الکی زدن فقط انرژی آدمو میگیره، نه بیشتر. تو به من کمک کردی، ازتم خیلی ممنونم. الانم به این نصیحت‌های مزخرفت نیازی ندارم. التماست میکنم ساکت شو. बिखर जाता है इश्क तो सामने आँखों के मुकर जाता है अपनी धड़कन को मेरे दिल से जोड़ने वाले जा तुझे گیتی و بهادر از بچگی از هم دیگه خوششون می اومد. بعد گیتی از یه پسر دیگه خوشش اومد.
واسه همین دلش از یه خدمتکار معمولی مثل بهادر سرد شد. اما سرنوشت کاری کرد که دوباره به هم دیگه برسن. خب معلومه دیگه، عشق دوران بچگی به این زودی فراموش نمیشه. خودت فکر کن. تو به اسم ما دقت کردی حالا؟ جایی که حمزه تمام میشه از اونجا تازه حاله شروع میشه و جایی که حاله تمام میشه از اونجا حمزه شروع میشه. کوئی تو ہو میرا اپنا کوئی تو سہارا ہو غم میرے ٹھہر تو جائیں کوئی کنارہ ہو. مامان دارم میرم مدرسه، کرایه یه اتوبوس میخوام. میری مدرسه؟ بله داداش. که اینطور؟ میخواستم ازت بخوام تا قبل از رفتنت واسه گیتی صبونه درست کنی. باشه. رافع مدرسه‌شو بره یا برای زن تو صبحانه درست کنه؟ مادر اون تازه اومده تو این خونه، با محیط خونه آشنا نیست، واسه همین گفتم. خب آشنا بشه. اگر محیط خونه براش ناآشناست از اتاقش بیاد بیرون، همه رو ببینه، حرف بزنه، یه سری کارا رو انجام بده. اینجوری نمیشه که همش تو اتاق باشه. مامان اشکالی نداره، صبحونه درست میکنم بعد میرم. آره این که کلفت زن توه دیگه. شماها چتون شده؟ بهش یکم زمان بدید. مگه چند روز اومده تو این خونه؟ ببین رعنا، دلیل اذیت شدنای تو گیتی نیست، اینو بفهم. مامان شما حرفای پسرتون رو میشنوین؟ میبینین چطور داره از حق زنش دفاع میکنه؟ دختر تو برو مدرسه، الان دیرت میشه. هر کی صبحانه میخواد خودش بره آشپزخونه صبحانه درست کنه. خدایا توبه. یه زمانی بود عروس برای همه خانواده شوهر صبحانه آماده میکرد. الان زمانه‌ای شده که ما باید به عروس خدمت کنیم. باز میری تو اتاقت؟ واسه کار چه فکری کردی؟ میخوای همیشه بشینی ور دل زن تو من تو خونه؟ لطیف با هم تماس گرفته بود، یه کار برام پیدا کرده، یه سر میرم اونجا. خدا کنه اونجا قبولت کنن.
این بیکاری تو خوابو به چشمم حروم کرده. خوبه، برو خدا پشت و پناهت. مامان بهادر رو دیدین؟ نه به فکر شماست، نه به فکر بابا، نه خواهرش. همش به فکر گیتیه. نمیدونم چه گنجی پیدا کرده. همش نگران گیتیه. گنج پیدا کرده بابا. خانوم محترم که دست خالی تو این خونه اومده و ما هم نمیتونیم بگیم بالا چشت ابرو. چرا نمیتونیم بگیم؟ شما مادر شوهرین و اون عروس. بابات که فوری عصبانی میشه چی؟ اول گفت آروم باش، اون عروس خودت بدون. بعد گفت نبینم چیزی بهش بگی، بیچاره خودش دل شکسته است. اونم باش، بالاخره زن پسرمه، اما اخلاقشو ببین. اون حتی لازم نمیدونه بهم یه سلام بده. خب شما اخلاقشو درست کنین. بابا رو که بی خیال، اون به خاطر مهربونیش هیچی نمیگه. راست میگی. من دیوونم که به حرفای بابات گوش میدم. تو برو صبحانه رو حاضر کن، داداش بیچارت گرسنه نره. عجله کن. اقبال هنوز خوابین؟ نمیخواین سر کار برین؟ اقبال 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 بعداً میبینمت. فعلا پشت خطی دارم، بهت زنگ میزنم. بله شکیب. آره منم میام. چرا آقا جمیل؟ فعلا که همه کارای شرکت منم، پس خودم میام. باشه درست. یه چای بیار. پس بهادر زمانی تو هستی؟ بله آقا. لطیف در مورد تو به من گفته بود. قبلا مشغول چه کاری بودی؟ خب آقا، من قبلا جای دیگه کار میکردم. خب معلومه کار میکردی دیگه. حالا بگو مشغول چه کاری بودی؟ آقا من آقای اقبال حسنو میشناسی؟ تو شرکتشون بودم. آها آقا اقبال؟ همونی که هم زمینای کشاورزی داره و هم کارخونه صنعتی داره. عالیه. چرا کارتو ول کردی؟ خب راستش یه دلیل شخصی داشتم. استعفا دادی یا اونا اخراجت کردن؟ نه خیر آقا، اونا اخراجم نکردن، من خودم استعفا دادم. به هر حال لطیف خیلی ازت تعریف کرده. آقا شما لطفاً رزومه ای منو ببینید. نه خیر، به این نیازی نیست. راستش من به یه حسابدار نیاز دارم. واسه همین میخواستم رو در رو ببینمت. به آقا ظفر، بیا تو. چطوری پسر؟ تو اینجا چی کار میکنی؟ مگه تو میشناسیش؟ خیلی خوب میشناسمش. اینجا چی کار داره؟ به حسابدار نیاز داشتم، واسه همین ازش مصاحبه میگرفتم. آقا من دیگه میرم، ببخشید شما کی به هم اطلاع میدین؟ یه لحظه. کجا میخوای بری؟ شکیب، این خدمتکار دایم بود. یه آدم دزد، فریبکار و خیانتکار. چرت و پرت نگو ظفر، دارم مراعاتتو میکنم. آها که اینطور. تو داری مراعات منو میکنی؟ برعکس من مراعاتتو میکنم. دهنتو ببند ظفر. در واقع تو باید ببندی. تو چی فکر کردی؟ این که دایم باهات خوب رفتار کرده، ما هم باید همونجور رفتار بکنیم؟ یه جوری نابودت کنم که تا 7 نسل یادشون بمونه. کسی نابود میکنه که توانایی آباد کردنم داشته باشه. تو چطوری میخوای نابودم کنی؟ تو که خودت زندگیت به خیرات میگذره پسر. یه بگیر دهن تو، به خودت مغرور شدی نه؟ خیراتو کسی رو نمیخوام، خودم دارم. ظفر اینجا شرکت منه داداش. و تو از اینجا برو بیرون. یالا. بی خیال مرد. آروم باش. ببخشید. زندگیم از کجا به کجا رسید؟ اینا همش به خاطر شما شده بابا. اگه ذره‌ای به دخترتون اعتماد داشتین، پس امروز توی این شرایط نمی بودم. حالا ببینید،
نه توی زمین جا دارم و نه اون بالا توی آسمون. توی 4 دیواری کنار این غریبه ها حبس شدم. تو نمیخوای از اتاق بیای بیرون؟ میخوای همش اینجا بمونی؟ شما برید بیرون، من میام. اون رافعه که مثل دم بهت چسبیده اون رفته مدرسه. اگه تو با این فکر اینجا دراز کشیدی که اون بیاد و صبونه رو برات تو سینی بذاره جلوت، از خوشخیالیته. من از هیچ کسی توقعی ندارم. میتونی بری بیرون. در ضمن یه چیزی رو به هم بگو. تو میخواستی با کی فرار کنی که گیر افتادی یا بهادر بیچاره مثل گوسفند قربونی شد؟ ببین، دیگه داری از حدت فراتر میری. نه بابا، اونی که خودش همه ی حدا رو زیر پا گذاشته الان به من درس اخلاق میده که حد خودم رو بدونم. آفرین داری خانوم. رنا، دیگه دارم صبرمو از دست میدم. پس ما که به خاطر تو صبرمون از دست دادیم چی ها؟ من نمیخوام باهات حرف بزنم. برو بیرون. منم علاقه ای ندارم که باهات حرف بزنم. خوشحال نشو جونم. اگه دست من باشه همین الان از این خونه میندازمت بیرون. منم علاقه ای ندارم توی این جهنم زندگی کنم. از اینجا میرم و اگه دفعه دیگه بهم دست بزنی برات خوب نمیشه. حالت شد؟ با این قیافش منو تهدید میکنه. نمیدونم خودشو چی فرض کرده. حال داداشم چطوره؟ ببینید، ما ازش چند تا آزمایش گرفتیم. شما به خدا توکل کنید. میتونم ببینمش؟ نه خیر، الان نه. فعلا توی ICU هن. حمله قلبی شدیدی داشته. خوب شد که به موقع بیمارستان رسوندینش، وگرنه هر اتفاقی ممکن بود بیفته. به هر حال صبور باشید. خدا همه چی رو درست میکنه. منور، گیتیو بیار. اون باید اینجا باشه. اصلا نیاز نیست. تو چی داری میگی؟ به خاطر کارای گیتی اقبال به این حال روز افتاده. وقتی گیتیو ببینه همین نفسش هم بند. محض رضای خدا، این چه حرفیه میزنین آبجی فردوس؟ گیتی دختر اونه. ببین، من رک و راست حرف میزنم. اصلا لازم نیست بگی گیتی بیاد اینجا. حرفمو خوب گوش کن. اگه کسی سعی کنه به گیتی بگه بیاد اینجا برای ملاقات اقبال، خودش مسئولیتشو گردن بگیره. مگه نشنیدی؟ دکتر گفت حمله قلبی شدید داشته. زنده داشت. به نظر من آبجی کاملا درست میگه. با کارهایی که گیتی کرده اگه دیگه نیاد اینجا خیلی بهتره. لطفاً. آبجی، ظفر کجاست؟ هی، بیچاره حتما تو کارخونه است. دیگه کجا میخوای باشه؟ باید به کارهای کارخونه هم برسه دیگه. اقبال خیلی تاکید کرده. من بهش زنگ زدم. خیلی دلواپس شده بود. بیچاره میخواست اینجا باشه. گفت میخوام داییمو ببینم. اما من بهش گفتم نیاد. بهش گفتم اونجا کارا رو انجام بده. منور، به فریه زنگ بزن. بهش بگو اینجا چه اتفاقی افتاده. باشه آبجی، من به فریه زنگ میزنم. اما شما هم یه کاری کنید. لطفاً دیگه برید خونه. اینجا موندنتون فایده نداره. زنده داشت. ببینید فعلا تو ICU نمیذارم ببینیدش. واسه همین برید خونه شما. من همینجا میمونم. چرا؟ تو دکتری یا پرستار؟ اینجا میخوای بمونی چی کار؟ اقبال بیچاره هم که به هوش نیست که نگرانی تو رو ببینه خوشحال بشه. کسی که میمیره زیر خاک میره و دیگه بر نمیگرده مادر جون. اما یه آدم زنده رو همینجوری بکشن خیلی سخته مادر جون. تو یه زن بیوه هستی. من باید اینجوری لباس بپوشی. بهتر از بیوه زندگی کردن زن بهتر خودکشی کنه. مادر جون، من خودم با شنیدن این حرف خیلی خجالت زده شدم. با گفتنش بهتونم دارم خجالت میکشم.
که گیتی دقیقا مثل مادرش شده. خانداداشم غم اون روزو فراموش نکرده بود که گیتی آسیب بزرگی بهش وارد کرد. هر اتفاقی افتاده تموم شده. تو لازم نبود اصلا به من بگی. میگن حرفی رو که میشه مخفی کرد و بذار مخفی بمونه دخترم. نه مادر جون، اگه این موضوع رو از جای دیگه ای میفهمیدین ممکن بود دلخورشین. فکر میکردین حرفای خونه پدریمو ازتون مخفی میکنم. ممکن بود خوشتون نیاد. واسه همین خواستم خودم بهتون بگم، چون یه بار در مورد وصلت گیتی و سمیر حرف زده بودین و من مانع شده بودم. هرچی اتفاق افتاده رو فراموش کن. ببین، هم نیت تو خوب بود و هم نیت من خوب بود، اما چیزی که تقدیرش بود نصیبش شد. خب مادر جون، الان سمیر خیلی زود درسشو تموم کنه. ما براش یه دختر خوب و خانواده دوست پیدا میکنیم که مطابق معیارهای سمیر و خانواده‌مون باشه. سلام علیکم. علیک سلام عزیز دردونه ما، چطوری؟ صبحونه چی میخوای بخوری؟ هنوز چشمامم درست باز نشده. تو یه صبحونه حالی درست کن و توی اتاقم بفرست و املت هم درست کن و فلفلش هم کم بریز. چی شد؟ خدایا خیره. آی دستم خیلی میسوزه. آی چه نیازی بود بری تو آشپزخونه رعنا؟ دستم خیلی میسوزه. وقتی بلد نیستی کار کنی چرا میری رعنا؟ خمیر دندونو بیار دختر. خمیر دندون میخواین چی کار؟ دستت خنک میشه دخترم، سوزشش کم میشه. بیار دیگه. الان تاثیر میذاره. فقط زودتر. یه ذره اولش میسوزه، اما باید طاقت داشته باشی. همونطور که ما از اومدنت سوختیم، ولی ببین داریم تحمل میکنیم. الان مگه وقت این حرف هاست دختر؟ احمق. بیا هر چند دقیقه بزن روش. بله داداش منور، سلام علیکم، حالت چطوری؟ علیک السلام. بریه، یه خبر بد دارم. خانداداش سکته قلبی کرده. چی دارین میگین؟ کی؟ همین چند ساعت پیش، اما الان حالش بهتره. تو یه کاری کن، بیا اینجا. شما نگران نباشین، تلاش میکنم خودمو برسونم. خداحافظ. خداحافظ. داداش تو که میخواستی امتحان بدی، اون چی شد؟ بیا خیال پسر، چه امتحانی؟ تازه اون دیپلمو میخوام چی کار؟ برای کار کارمندی ساده؟ همینجوری نشستم دارم صاحب صدها هزار روپیه دارایی میشم، چرا الکی وقتم هدر بدم؟ تو خیلی خوش شانسی پسر. ما اگه یه دایی یا عموی اینجوری داشتیم زندگیمون عالی میشد، مگه نه جمیل؟ آره پسر، هر کسی اینجوری شانس و تقدیر خوب نداره. اما یه چیزی هست، اونم این که ما یه شانس خیلی خوب داریم، چون ظفر دوستمونه، مگه نه ظفر؟ آره داداشم. یه لحظه. بله مامان بگو مشکل چیه؟ چرا همش زنگ میزنی؟ تو کجایی؟ ما اینجا نگران تو بیمارستان نشستیم. بهتون که گفتم واسه کارهای کارخونه رفتم به زمینا دارم سر میزنم. منور هر دقیقه داره از تو میپرسه. خب بهش بگو وقتی کارمو تموم کردم میام اونجا، خوشگذرانی که نرفتم. باشه زود بیا. باشه میام. فعلا بچه ها باید برم. پسر میخواستیم سینما بریم که. فردا باید بریم داداش. با اجازه. خداحافظ. داداش حساب شده. این که رفت ما هم پس بریم. آره بریم.
زن داداش، شما که دستتون خیلی سخته. زود باشید بریم پیش دکتر. نه جایی نمیرم. اگه نرین زخمتون عفونت میکنه. لطفاً برید پیش دکتر. من خوبم. زن داداش، شما هنوز از من عصبانی هستین؟ من که همه تلاشمو میکنم که از دست من ناراحت نشین. ببینین خودتونو به چه وضعی انداختین. چند روز لباسم عوض نکردین. من از لباسم براتون بیارم؟ براتون میارم زن داداش.